سلام دوستان، خدا کنه جور صحتمند باشین. خوش آمدین به درس بعدی بود. امروز باز هم یک سربرگ جور میکنیم. شما مثلا کمپانی اینترنت دارین، یک شرکت سایتی دارین، هر موضوعی که دارین با کمپانی اینترنت دارین، به نام ایزی کانکشن به این شکل یک صفحه اول جور میکنیم. باز دیگه تفصیلاتش نوشته میکنیم. یعنی مثلا اینترنت با کدام موضوعات داره رو نوشته کردیم، آدرس، شماره تماس. بعدا در پایین شما صفحه جدید اضافه میکنید و معلومات دیگه خود شما چی میکنید؟ تایپ میکنید. شما به هر موضوعی که جور کردین اولش یک خدمات سربرگ رو آماده کنید. از ابتدا کار میکنم براتون صفحه نو میگیریم ببینیم که چه قسم کار میکنیم.